رستوران دارن سعی نام خدا هیچ چیز نمیپوشن، گرم هستن. صبحانه هم قوی میگیرن برادر، قابلی ها رو میزنن. همونطور باز یک گپ دیگه داره اینجا، نه چای سماوات خود دیگه میفهمین که چی کیف داره سر قابلی. همین دیگه قابلی بیخی مخصوص است نه؟ به نام خدا، نام خدا. روغن کنجد از اینا وقتی که زمستان است ما مرد میره 100% کنجد میپرتم. روغنش یک بندک میخوره، یگان یک نیم بندک، دو بندک میخوره. چند بندک میخوره؟ پرده‌کشی است، شله‌کشی است، بعضیش این تو آرام مغزایش جدا میشه به همراه از او. نخیر طبعا دیگه روغن کنجد یک ذره گرم میباشه، به او خاطر بعضی مردم تاثیر میکنه. باز در مقابل میتونین از اوری استفاده کنین، از لیمو استفاده کنین، اونقدر تاثیر نمیکنه. بسیار یک جای وی آی پی دیگه. بله. برام یاد خدا وطندارای عزیز، بیننده‌های خوب شبکه جهانی آریانا نیوز و او عزیزای ما که در چینل یوتیوب و آریانا تلویزیون همیشه گزارش‌های ما را بیننده هستید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در هر گوشه دنیا که زندگی میکنین انشاءالله که خوش و آرام زندگی بکنین. در افغانستان ما که در کابل هستیم، اینجا هوا سرد است. شمایی که بیرون از افغانستان زندگی میکنین در کشورهای هستین که البته اگر گرم است. خوشا به حالتان. اگر خنک میخورین هوا سرد است، کوشش بکنین که همیشه از مایعات گرم استفاده بکنین و با لباسهای گرم خوب خود بپوشانین، بخصوص وقتی که پشت یگان سودا مودا میرین به بازار خرید میکنین که خیلی مهم است. اگر یک دفعه ما مریض شیم باز میفهمین دیگه، یک چند روز در خانه هستیم بی حوصله میشیم، با کلگی چی میگن یک رقم پیشونی ترش گپ میزنیم. این نیست که کل امورات زندگی ما برام میخوره. خداوند هزار بار شکرگزار هستم که بازم در این گزارش ویژه با شما هستم. در این گزارش ویژه ما امروز آمدیم به چهارراهی حاجی یعقوب، یعنی کمک این طرفتر از چهارراهی حاجی یعقوب هستید دیگه. و این طرفش هم خب این سرکی که میره به طرف شیرپور میره، به طرف چارقلا میره و این سرک پسر ما که میبینین این دیگه مستقیم از چهارراهی حاجی یعقوب. در این وسط این سرک ما قرار داریم که یک سرک میره طرف چارقلا و شیرپور و این طرف هم چهارراهی حاجی یعقوب. این که ما چرا آمدیم امروز؟ خب تشکر از اینکه همیشه کامنت میکنین در پایان این ویدیو در چینل یوتیوب. کسایی که گفته بودن که یک جای برای ما یک گزارش تهیه بکو، که گفته بودن که قابلی ازبکی اما تو بسیار مزه‌دار داشته باشه. در شهر نو قابلی فروش ها و رستوران ها زیاد است، اما ما به یکی از رستوران ها آمدیم که یعنی مردم های اندخوی هستن، اما تو یک چی میگن، یک قابلی میته که بسیار مزه‌دار است دیگه. خب باید زیاد تعریف شه بکنیم، قراره که برای ما گفتن. ما امروز نمایندگی کرده بودیم، زنگم زدیم میخوایم که بریم، اما یک چیز دیگر هم براتون بگویم که طرز و تهیه قابلی ازبکی و اینا را شما کلتان میفهمین، گزارش براتون تهیه کردیم قبلا، اما این بار خواستیم که بریم. اما وقتی که سر دیگ باز میشه، اون وقت چی میگن، بسیار یک وقت است که آدم اما تو یک رقم مارختاگک میباشه که از زمین نوش جان بکنه. بیاییم که بریم در این رستوران، زیاد گپام کتان می داشته باشیم و در پالی ازی ببینیم که قابلی چی رقم است. قابلی را میخوریم، هم رشادم خوب وارخطا است، اما یک کمک حوصله کنه گپای ما خلاص شد. بریم به طرف رستوران. اینجا آتش هم هست، مچم که خودت میباشی یا کسی دیگه میباشه. صبح بخیر. سلام علیکم، مخابت بخیر. بین صبح چاش دیگه. بله صبح شما بخیر. قربانت. صبح میشه دیگه جانا، صبح میشه. قبل از چاشت است. قبل از چاشت است. بله جانا. ساعتت خوب است؟ شکر از فضل خدا است. منطقه بیخی خیرتی است. آرام است فضل خدا. این نام تا نگفتی گفت. نام سید علی آقای حسینی. سید علی آقای حسینی. بله جانا. محصول است یا کباب پز است؟ چی به اسلام اینجا کباب پز است. خب کباب پز. همین کباب پخته کردن هم از خود بسیار سر صاحب داره. جانا. اگه نه که برادر خام بردیشه، هم نفر مریض میشه، شفاخانه راه میشه، هم مزهش نمیشه. بله جانا. اگه خام برد دیگه طبعا نفر به تکلیف مشتری ها میگذاره. جانا بخیر باشی. ما خو زنگ زده بودیم که همین منتظر ما بکنین، اما خوب سر وقت آمدیم دیگه که نشه کاروبار از یا خراب شوه. امروز میریم دیگه داخل، میریم طرف آشپزخانه. قابلی هم پخته شده باشه. قابلی ها وقتی معین آمدن ان شاء الله
بسیار خوب وقت آمدیم، تیار است کابلی. چطور بازارا؟ بازار شکر است، خوب است، میشه ان شاء الله. میشه ان شاء الله. جانا بخیر باشین. چقدر وقت میشه از این رستوران دیگه در حدود یک 6 سال میشه. 6 سال. جانا خوب مشتری هم داشته باشید. بله مشتری ها هستن. بیایم که خیر کتمی حسینی بریم داخل. بفرمایید. صحیح است؟ بیایم. خوب هستین؟ صحت شما خوب است. خیر آلک سلام علیکی که داخل میتونی؟ ها؟ یا نه؟ میتونیم چرا نمیتونیم؟ صحیح دیگه. ایجه دیگه مسئله کار نیست که خلیفه گپ زنه، خلیفه گپ زده. صحت خوب است؟ شکر خدا. حالا چیری آشناست؟ دیگه نان خوردن آمده باشین آشنا. من آمدیم ها؟ بله بله. سابق دیگه نبودی نه طرف پارک شار نبود. یک شعبه اولیش اونجا است که یکی دیگه‌ش هم در سرک دی مزنگ است که پیش شرکت افغان میسیم. این شعبه سیومیش است. خب پیش دفتر ما که است که هم یک شاخه از اینجاست. بله بله. چطوره وضعیت ها؟ وضعیت شکر الحمدلله خوب است. خوبه؟ بله بله بد نیست. کاروبار است؟ شکر خوب است. سم صحیح. مثل سابق خو نیست بازم خوب است شکر از دم حالتم. قابلی خورا میای حالا میانی؟ میان. یا زیادتر کباب میخور؟ نه قابلی میخورن، قابلی ما خو نام داره دیگه چطور نمیان. نام که داره، نام صحیح داره یا نام مسئله یک رقم بازار سیاه داره؟ نه دیگه ان شاء الله. مسئله جان زدن خونی؟ نه دل ما بخی جمع. بی خاطر جان میشه 100%. این کسایی که رستوران دارن سعی که نام خدا هیچ چیز نمیپوشن، گرم هستن. صبحانه هم قوی میگیرن، بعد قابلی ها رو میزنن، اما تو گرم و چربه. داخل رستوران هم گرم است دیگه. بخیر باشیم. بیایم که بریم خیر دیگه. تشکر. چقدر خوب منظم، دستی از پاکی و صفایی از این رستوران. کبابا دیگه منظم، از مرغ است، شامی است، تکه است، کلش منظم ماندن. چیز جالب دیگه که هوری هم است. خب از این باز خواد دیدین که باز در وقت خوردن سر از این گپ میزنیم. در رستورانت های سابق کافی میگفتن نه؟ کافی چی میگن؟ اینمی بخاری می بود در سابقا، در پالی ما بیا کمه. اما حال ما دیر وقت بعد است که دیدیم که مثلا در داخل رستوران بخاری ماندن. خب یک ذره یک از سیستمای بسیار پیشرفته‌اش میمونن، حالا از گاز استفاده میکنن. از شما چطور که در ایجاز به خاطر که اینال بازی خیجه دود مود نکنه، به خاطر کسایی که مشتریس میان؟ طبعا سال قبل نمیمون دولت به مخاطر که هوا را آلوده میسازه و به مخاطر از گاز سال قبلا استفاده میکردیم. باز امسال دیگه حکومت تغییر کرد دیگه، تا هنوز کدام موانع ایجاد نشده دیگه. اینه دیگه تازه موندی؟ جانا تازه موندی. دوره بیغمی. جانا دیگه فعلا بیغمی است. چوب میسوزانین دی؟ فعلا چوب میسوزانیم. خب باز خوب است دیگه. اون هاوش هم کارتون می. جانا دیگه به خاطر سالون هم گرم میسازه، از او گرمش هم استفاده میکنه. دیوان ظرفا مرفا رو میشین چی رقم؟ جانا ظرفا رو میشه به خاطر چای هم استفاده میکنه. چای باز یک گپ دیگه داره اینجا نه؟ چای سماوات خود دیگه میفهمین که چی کیف داره سر قابلی؟ جانا از امی چای چی میگن؟ چای یگان تا میگن چای تریاکی. ها؟ همونطور از جانا دیگه چوب از دیگه کیفیت چای بالا میه نسبت به گاز. مزهش زیاد. مزه زیاد میپاشه جانا. والا امیر دقیق پرسانم نکردیم که مزه خو میته، اما دلیلش ده چی است؟ چرا مثلا چای او گرمی مزه نمیده، چایی که در بخاری می باشه یا چای مثلا کوره‌ای و یا در تندور؟ اما اینجا در این گپا زیاد بلد است یک نفر از کتمان جانا. خود طبعا دیگه چوب طبیعی است، نسبت به گاز و برق ذره آرام میسوزه و خوب پخته جوش میکنه، با مخاطر از ذره مزهش فرق میکنه. خوب است دیگه. خیلی نمی فرقش است. جانا می فرقش است. مزهش هم دمیست. بله بله. بیایم که بریم طرفش پس. من میفهم شما مار خطاستی. تو خودت پیش برو دیگه. صاحب خانه پیش میره نه؟
اول بریم طرف گوشتخانه یا بریم طرف قابلی مستقیم؟ خب بیایم که اول سر قابلی بریم. میگم سلام علیکم. به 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 به، چی یک بوی خوشاینده. چه اصل کیف شما میکنین ها؟ چطور هستین؟ بخیر هستین؟ جانتان جور است؟ خواهد خدا شما جور هستی؟ والا پیر نمیشی. خدا میرون. یک تار ریش موی تیج سفید نشده یا رنگ نکنی؟ نه نه رنگ چی بکار است؟ دل ما جمع باشه. آه خاطر جمع. بخیر باشی. خودت از کدام ولایت هستی؟ فاریاب. فاریاب. انسوالی انخوی. فاریاب ولسوالی انخوی. همین مردمایی که از اون طرف هاست دیگه قابلی رو چی رقم جور میکنم؟ بسیار جانانه قابلی جور میکنم. مقصود گوش خدا میکنم که از این قدم زیادتر خوب شود. بخیر باشی. من فکر نمیکنم دیگه تو مشتری کدام روز بیای که بگه والله قابلی اینجا مزه نداره. تو کدام روز شده؟ اینا همه مشتریان پیدا میشه، یکشن یا مریض میشه کم بیتابتر میشه. باز من بازار است که چیزی گفته نمیتونم، مردم است دیگه. آشپز اصلی خودت هستی؟ بله همینجا 7 سال است همینجا هستم. آشپزخانه را تصویرش ببینین شما که چقدر نام خدا بسیار پاک ستره. 7 سال از دیگه که خودت 6 سال بچه پیشتر گفت از دکان ما میشه خیلی 6 و نیم سال دیگه شد. اول دیگه رستورانش بودم. اول دیگه پیش شارنه بله پارک شارنه. بله دیگه نمایندگیش بودم. باز اینجا که آورده اینجا آمدم. بخیر باشین. سر دیگه خواست نکنید. اینه حال شروع میکنیم بخیر. شروع میکنیم. بله. خب بیایم که این طرف هم ببینیم که طرف چی گپاست. دیگه چی است؟ یخنی است. زمین لوبیا است سالانده است. این لوبیا است. بله. این یخنی است. یخنی مرغ. یخنی مرغ؟ بله. یخنی مرغ چی میکنی؟ یخنی مرغ مردم مشتری هم میخوره دیگه. خب. خوش میکنم با یخنی مرغ. بسیار خوش میکنه امی یگان جایی که من میرم باز میگم از امی از قابلی که در لوبیاش مزه میده. لوبیا را کلتان خوش داره. لوبیا چیزی است که در خانه فقط یک دانه یک نان گرم باشه، یک دو دانه یک مرچ باشه. باز من می شورباییش خوش دارم که زیر نان تر کنم، باز می سرش چپه کنم. اما تو کیف کنیم. آنها همونطور میشه دیگه. باز بعض جا قورمه‌ای دیگه خوش داره. بله بله. هر کدامش هر قسم است دیگه نپره. یکش تا قورمه‌ایشه، یکش تا شورباییشه. خوش میکنه دیگه. بخیر باشی. باز چطور یخنی را از این گوشتای مرغ چی رقمی هسته؟ گوشتای مرغ شد یاد نمیخوره. یگان نفر پرسان میکنه مرغ گوشت بتی گفته. بعد کلش مرغ هم تازه میکشم و میپرتم. این مرغای تازه است دیگه. تازه است. خود کشتار کرده میپرتم. حال راستی گپی است که بیادر کتازی دوله پلاستیکی چطور شما این استفاده میکنید؟ این باشه گرم میشه با دست گرفته نمیتونه. از خاطر پلاستیک این گرم نمیشه. این بیخی صفا ستره است دیگه. در روز شته میشه دیگه. دیگه میزنن دیگه به اعتبار و به اعتماد دیگه. قاب میمانم در زمین نمیخوره دیگه. اینجا قاب داره. اینا سعی کنین که باز ملامت نکنین. اینجا در این میمانن که یعنی در زمین چی نکنه. زمین نخوره گفته. اگر زمین خورد دیگه باز صحیح نمیشه دیگه. زمین بخوره پس در دیگ پرتن و غلط چیز است دیگه. خوبش بخیر باشی. بسیار تشکر. سعی کنین قابا کل چیز دیگه منظم است به خاطر از اینکه همین تایمی است که دیگه نه بخیر شروع میکنن. اینجا خود تنها قابلی است دیگه. تنها قابلی است و چینکی است. اونجا چینکی است. سر چینکی بریم یک ذره گپ بزنیم باز میایم طرف قابلی. تا خوب دمش هم خوب شونه. خوب دم بگیره رشاد. هر کدام جدا جدا پخته میشه در خودش. اینه اما تو جوش گرفتن میگیره. چاینکی دیگه از گوشت گوسفند است دیگه. بله گوشت گوسفند است. باز دهی انداخته میتون. خب در پیش مشتری دهی انداخته. چرا این گرم است؟ این دست گرفته نمیتونه در اونجا. سر از این میپرتم. باز داخل از این بندازین با این میگم یک کاسه را که ترکنی بس میکنه. پورا میکنه. یک نفر فوق العاده سیر میکنه. یک نفر. چی داره باز در بین کت گوشت؟ گوشت است و ناخود است و همون چیز است رومی پیاز و سر و کچالو هم مندازی؟ نه کچالو نمندازم. چی در چاینکی کچالو مندازه؟ یگان نفر مندازه یگان نفر بعد خوش نمیکنه کچالو را. از باز کیفیتش کمک تغییر میده کچالو.
دمه است یک هر کدامش یک خیلی دمه میپرته. کسایی که دنبه خور از دیگه ما را چپه میکنم یک دو تیشک بخوریم مکمل روز دیگه بعد چشمای ما دود میکنه. بسیار قویه نه؟ او ترم نیست یگانه بیخ چرب جور میکنه از ما که چرب نیست که مردم گنگ چرب به اندازه است دیگه. چرب به اندازه کسایی است. که فشار مشار داره که روانش نکنی طرف نه شبا. او میگه که کم چرب باشه بعد دمهش گرفته روان میکنیم بر از او. خب اصلا بی دمهش هم است داخل از این. باز کسی که بخوای بدنبه برش مندازی. باز بی دمهش هم است دمه دارش هم است بی دمهش هم است. کسی که مریض است کم چرب بگویه بی دمه است. اینا تیار شدگی است. بیا می داخل از این رخ ببینم. اینا رشاد سر جوش آمدن. بیا بخیر باش که اینی را طرف کنیم. نه دست نسوزه. آه ولی ذره داغ است. خلاص میگیریم. یکم انترش کنین این تو طرف که همین چیزشه. اینی دمه دار است دمهش. داره آن بخاره داره داخلش. ما دیگه امروز قابل خوردن آمدیم خویز چاینکی بود دیدیمش همون چی را میگه نمیگه نو کشار دید بازار خطا میشه که از کدامش بخوریم باز گوشت جمع میکنن میبرن نه همون رقم از در میمانی ها که یگان میمانی ها را دیده نه که بسیار چی است از در رقم غذا را میارن که می آدم ایران میمان از کدامش بخوره آخر جمعش میکنن پس میبرن مصرف زیاد میشه دیگه بر از او باز خاطر است که باید اقتصادی کار شد. بله از یک نفر یک چیز سیر شو باز کیفیتش هم عموم میپامه هر کدامش یک لقمه میخوره باز کیفیتش هم پامیده نمیشه از بخیر باشی. برای چاینکی که ما معمولا رفتیم در گزارش‌ها این یک جای یک جور میکنن منتها اینجا بسیار داغ است. داغ است از زیر آتش است. چوب میسوزن این چی رقم؟ گاز است اون گاز است. گاز است؟ گاز است. چوب هم استفاده میکنن به یا نه؟ استفاده میکنه و باز جای آزاد باشه دوتش بیرون برای باز مردم بیخی بتنگ میکنه دیگه دوت از او. خیزمی خوب است که همین گاز استفاده گاز است دوت ندارد چهار طرف همسایه‌ای تنم از شما رضا باشه دیگه دوتش بر زورم تنگ نکنه دیگه. خوب است. چاینکی دم یک کاسه که گفتی نه که در اون انداختی. بله. چقدر گوشت داره؟ گوشت 220 گرم گوشت داره. 220 گرم. بله. یار تول میکنه دیگه. تول میکنیم وقتی که میده میکنیم به اندازه تول میکنیم. نامش یک وقت میفهمیم مزی بسیار خاطرات داره مزی چاینکی. یک وقت خورد بودیم یک جای من پدرم رفتیم وقتای سابق بسیار کم یادم میاد که رفتیم گفت که چاینکی داری گفت ما دیگه در فکر ازی بودم که بیادر چاینک چی میکنن ده چاینک اصل من دیگه فکر ازی شدم که چاینک چی رقم است چاینکی یک وقت که بیادر ای را آورد که انداخت باز ما که را پرسان کردم که حالا هم که این نام خدا بگویم دیگه در 20 سال که رسیدیم حالا میگم که او چاینکی اصلا گوشت گوسفند است به نام چاینکی است که چون خورد از چاینک باره دیگه خورد است هر کدامش جدا پخته میشه دیگه مثل شوروا واری کلش گد کرده دیگ نمیپرده فشار نمیته یک هر کدامش کیفیتش به اندازه برابر میبرایه بازو کیفیتش دیگه میشه دیگه. بخیر باشی بیایم که خیلی بریم طرف قابلی او را هم سرش پستک و پس بخیر. مشتری منتظر است عاجله که در بخیر سر دیگه آواز میکنن بسم الله. این کمپل چرا مندازی؟ کمپل بگویم چی بگویم؟ دمش نمیخوره دیگه دم نمیگیره. دم نمیگیره. همین دیگه قابلی بیخی مخصوص است نه؟ به نام خدا نام خدا کال خدای نخواسته چشمی نشه امروز آشپز ما نه او تو گپ نیست ان شاء الله. نه نام خدا معلوم میشه که تو بسیار حاکم است سر خود اعتبار داره. جان ها دیگه سر کارش حاکم است به خاطر 7 سال تجربه کاری داره. دقیق. امی قابلی خوبش چی رقم می باشه؟ در جریان کارت که ما گپم بزن کم. قابلی خوبش یعنی موادش کیفیتش خوب باشه صحیح میایه هر چیز که این روغن کنجده است اینا وقتی که زمستان است ما مرد میره 100% کنجد میپرتم وقتی که گرمی میایه رو 70% 80% میپرتم دیگه چه گل آفتاب پرست به فصل. بله وقتی گرمی که 100% کنین باز آدم گنگس میکنه گلون درد میکنه در گرمی است دیگه روغن کنجد. حالا مثلا چند فیصد روغن کنجد انداختی در وقت سال میپرتم حالا هوا یخ است یخ است حالا خنک است
باز آدم بیخ سیر نگاه میکنه، جانش گرم نگاه میکنه. خب باز برنج که بخوری چی رقم باشه بعد؟ برنج چیزی که اول باشه صحیح میاد دیگه. نرم باشه یا نه چی؟ نرم باشه آدم تکلیف نمیته دیگه. صحیح باشه پخته شود. باز روزانه چقدر قابلی را پخته میکنین شما؟ روزانه همه دیگه پر میکنیم. چند سیر هستی؟ همه تقریبا 5 سیر میاد. 5 سیر. نام خدا دیگه روز 5 سیر شما سودا میکنین؟ جانا نسبت به سابق دیگه بازار یک چیزی سست است. 5 سیر دیگه تقریبا در وقت حکومت قبلی 2 دیگه دم میکردیم. دیگه حالا دی تغییرات آخر حال کم میشه. کم شده دیگه، بازم کاروبار یک ذره خوب است. اما 4-5 سیر پخته میکنیم، شب هم در حدود 3 سیر 2 سیر پخته میکنیم. خوب است. باز مشتری ها میای نمی؟ مشتری ها میای جانا. مشتری ها سابق خوب است میاین. کم تا اندازه سابق نیست. بخیر باشی. صبح خودت دیگه هر شب دیگه آشپز خو همیشه در جنجال است دیگه. شب تا چند بجه بیدار می باشی، باز چند بجه صبح شروع میکنی بخیر. کارت بکو خوب که میخیزم ما در خاطر دیک. در شب حسین من 10 بجه رستوران خلط میشه دیگه. 10 بجه بچه‌ها را نان میتون باز دادو. 5 بجه بخیر که نماز خواندی، باز از کجا شروع میکنی سر قابلی؟ اولین روغن است دیگه. برنج شو تر میکنی. برنج شو تر میکنیم ما. برنج شو تر میشه. بعد از اون میخیزیم انا وضو میکنیم، بسم الله گفته میایم بخیر. نام خداوند خادم باید همیشه با وضو با نماز آشپزی خورچینه این گوسفند مایچه گوسفند است. مایچه گوسفند است. گوشت هم گوسفند است قابلی؟ قابلی گوشت گوساله است. باز یگان نفر گوسفند گفته میاد، گوسفند هم میپرتم تو مایچه ایشه دیگه ایشه چینکی میپرتم دیگه گوشتاش دیگه ایشه. باز دیگه 5 بجه صبح که آمدی بخیر دیگه پیاز میاز و گپایش جور میکنی ها؟ بله مایده مو شوقت شاگرد میایم شروع میکنیم تا همو 11 بجه را دیگه باید تیار کرده بیتون برای. چند بجه ایرا در چی میمونی؟ در دم میمونی؟ چند بجه سر دیگه بسته میکنی؟ تا کبش هم میبرنه؟ 9 بجه بسته میکنیم سر دیگه. 2 ساعت از این دم میماشه. 2 ساعت در دم میباشه؟ بله 2 ساعت دم میماشه. آتش چقدر میمونین؟ آتش به اندازه است دیگه. به اندازه؟ به اندازه. تو مرمر کرده دیگه؟ بله آستا آستا. که چه رقم باشه صحیح میاد پخته میشه. در زیرش نگیره همونطور اندازه دیده میره. چقدر من دازیده سر از ایده خانه خود تو چی میکنن که تو شست خود در سر دیگ اندازه میکنن اون نفر اونجا که ما کس اون بسیار ایگه لایق است. چقدر سم اندازه؟ یک بندک یک بندک برنج میشه. یگانش یک بندک میخوره، یگان یک نیم بندک 2 بندک میخوره. چند بندک میخوره؟ آدم که بندک نشان نمیتونیم دیگه. آدم که میبینیم که چقدر میخوره آدم معلوم است. ما خیلی میشه دیگه سوال کردم میرم که من اصل راز پیدا کنم من در خانه صحیح پخته کنم. هیچ وقت کلک اندک معلوم نکردیم دیگه میره آموقا میخوره نمیخوره. سیستم نگاه کردیم. است دیگه او که صحیح میفهمم دیگه چقدر او میخوره از زمین. بخیر باشی. خانه بود که صحیح سبندک کلک میپرده دو خد یک نفر. همین تو قابلی تا بگی اول بخیر که مشتری 6 تا داده اوجا که ما امروز آمدیم خدای ناخواسته باعث از این نشیم که بیادر مشتری آزرده شد. ما به خاطر از این آمدیم که مشتری زیاد شود. جان خیر نه او تو گپ نیست ان شاء الله. مشتری که ذات شود و کل ما شما جان هم بله بله باید قدر و ذات شود در رستوران. بازم یگام جایی که میری قدر ذاتت نمیشه دیگه نمیری آمون. جان دیگه رستوران ضیافت است، مردم هر جایی بخواد پیسه میده دیگه. هر جایی که قدر و عزتش شود چیز شود به در جان انسانیت شود اون جای میره. لطف خوش. یعنی می دیگه یک خوراک است تصویرش شما ببینید. نام خدا چقدر گوشت از یاد مندازی. تو باز مشتری گوشت 2 دفعه‌ای هم میخواد در خوراک یا نه بسش میکنه؟ بعضی مشتری ها اگه بخواد خواهش کنه برشان بازم میبره. مونتا گوشت 220 گرم است، یک نفر فوق العاده بس میکنه. 220 گرم به یک نفر در یک وقت غذا ثقیل هم تمام میشه. ثقیل هم تمام میشه. کاملی شما صحیح درست بگیره 2 تا گوشت داره. دیگه فوق العاده به یک نفر میشه. نه صحیح است. من دیدم گوشت نام خدا خوب فوق العاده داره. اون 1-2 دانه پارسل شد. لوبیایش گرفت یا نه؟ لوبیایش گرفت. خب یعنی نگویی که ما فکر ما هست اینجا فهمیدم که گپ داشت. بله فکر شما هست. بخیر باشین. امی قابلی ده چند نفر در خانه ما جور کردیم یا نمکش کم شد یا شعله شد
یا بندک از پیش ما تا بالا شده که یک بندک است، دو بندک است. و گپ دیگه ای که امین نمک قابلی چی رقم سر داره؟ من خواهی چی نمیره پیدا نکردم. نمک قابلی در اندازه است دیگه، هر چقدر پخت میکنیم نمک همون اندازه میپره. کم پخت کنیم کم میپرده. از ما گلاسکی است نه در خانه صاحب میکنیم، یک گلاس دو گلاس. صحیح است. ای گلاسکی باشه باز نمک کم میپرتن دیگه. گلاس شما امین نمک در کدام وقت انداخته میشه؟ نمک برنج میپرتن همون وقت نمک هم میپرتن. قطعا. داول سر برنج پاش بتونه میشه، در سرش آو پرتونه میشه. اون مشکل نداره، باز که قط کپ کرد همونطور شورک میتونی وقت جوش و گت شده میره خودش. دقیق. اینی دیگ کل گپ من فکر میکنم که بسیار مهم است دیگ. دیگ بسیار مهم است. که جای دیگ خرد و کلان نباشه. در زیرش آتش برابر کل جایش اندازه جوش بگیره، یک طرفش جوش بگیره یک طرفش جوش نگیره، باز او قابلی درست نمیآید. در اندازه همه چیز. گپ همی است که یعنی هر قدر جای مثلا امین دیگ خودت چند سیر است؟ دیگ همی 7 سیره است. 7 سیره؟ بله دیگ 7 سیره. 7 سیر 5 سیر پخته میشه دیگه. دیگه گوشت زیاد است، ما چه ملون زیاد میپرتیم آوردیم، باز او جای نمیشه. وقتی که در اندازه پخته کنین گوشت و برنجش مایچه ملون نباشه، 7 سیر میره. دیگه که چند سیرشه مایچه ملون میگیره جایشه. این کلان این مایچه ملونگ است؟ بله اینی هم است؟ او گوسفندی است، این گوساله است اینا. خب اینی کفگیر تبت تو ما اینی را ببینین که کل گپ دینیز گوسفندی است. تو بگی که دیگه مامقه با این گوسفندی است دیگه نه؟ این گوسفندی است. این را که بزنی دیگه مکمل روز دیگه یک نفر یک روز گوشنه نمیمانه دیگه. این گوساله است اینجا. این یه مایچه گوساله است. نه گفتی از همون نفر اتخو نمیشه که یک هفته سیر بانی خونم یک روز از دیگه. اینا گوساله است، مایچه ملون گوساله است. راستی در 5 سیر برنج چقدر گوشت است؟ گوشت نصف برنج برابر اندازه زیادتر است. 5 سیر گوشت است، 5 سیر برنج. 5 سیر برنج است. باز مایچه ملون اضافه است. هر چقدر میپرته 40 تا میپرته 30 تا میپرته، باز مایچه ملون اضافه است. ما در 5 کیلو برنج نیم کیلو گوشت میپرتیم، خود دیگه مزه دار نمیشه. باز نمیرسه دیگه، اون 220 گرم گوشت یک قابله میره، باز نمیرسه دیگه او ترکنون یک توته هم نمیرسه. بخیر و سلامت باشین. بسیار زیاد تشکر. انشالله که چیزی نمانده باشه که ما پرسان نکرده باشم. چیزی مانده دوستا؟ کدام چیزی گفتن نفهمیدم. اینمو چی میگن؟ اون نفر میگه که امی پرسان نکردی که دمی قابلی چی مندازن. خب روغن خب صحیح، نمک خب صحیح، این چیزا رو همیشه دیگه استفاده میکنیم. گوشت خب صحیح که نه باشد پس در برنج مندازین همونطور نه؟ و دیگه چی مندازین؟ امی خود مساله که زیاد مزه‌دار میسازه که فرقش به خانه در خانه و اینجا فرق میکنه. میده قابلی اصلا دیگه مواد کار نداره. یگان نفر میپرده، ایل میپرده، سایز ایل ما میپردم کم دو دانه. گوزه سیر هم مندازن؟ نه سیر نمیپردم. با سر یگان نفر خوش میکنه، یگان نفر خوش نمیکنه. یک دو گوزه سر پردن بسته دیگه بویش میبره. یگان نفر باز سر اعتراض داره نمیخوره، بدون سر باشه میگه. یگان نفر میخواه اون را دستر خودش برده میته. یک جای رفته بودیم قابلی گفته در جان ما زدن، میفهمین چی رقم بود؟ باش قصه شکنم دیگه. خدایا رو جانتان خیره دیگه، لکم درد کرده باید بگویم. قابلی کردیم بعد قابلی را آوردن برنج کت خلال و کشمش. قابلی گفتن اینه مقه بس بیادر نه او گوشت داشت نه هیچ چیزی نداشت سرش، یک ذره بیادر قرمه نخود آوردن گفتن این قابلی است. او را دیگه قابلی نگوید. او مردم تقلبی میکنه دیگه، هر چیز کم میپرته بازو درست نمیآید، بازن تقلبی شد که مزهش کم کیفیت میشه دیگه. کم میشه باز نموز که میمانم خفم. اینه آموز دیگه پس دیگه. بخیر و سلامت باشی. خانه خو اوج است؟ انخوی است؟ خوی است، انسوالی انخوی است. چقدر وقت بعد بیری؟ برابری است دیگه. این شاگرد ما باشه در اینجا پورا باشه یک دو ماه 50 روز، یک دو ماه، یکم ما 3 ماه میره. چند ماش داری؟ ماش اول که خوب بود، حالا که این کارا که پایان شد، کارا سوس شد، نفر دی بالا ماس فکر ماشا را کم کرد. بازم شکر است، الحمدلله راضی هستیم. و مجبور شده دیگه کی کار کنه. اونا هم گناهکار نیست. چند داری ماشا؟ ماشا 12000 دارم. 12000. دو ماه بعد که خانه بری که یک 2000 کرایه شود
یک 22,000 میمونه. این همونطور است دیگه. همه قام کمی 20 هم خانه ببری در ماه، من فکر میکنم در این شرایط بی پیسگی و بیکاری امی الهی شکر که همه قام است. بله همون قام است، شکر است، هر روز شکر است یا خداوند که هر روز سرت میاره همون شکر است. بخیر باشی. معلوم میشه که 5 پنجش 5 چراغ است. در آشپزی ما دیدم از کارش از دستش و چقدر صادق است. کل چیز راست گفت. هم تو بعضی آشپزات نمیگن رازه. نه هر قسم آدم هست دیگه، یگانش راستش نمیگه، هر رقم سرش اضافه هم میگه، کم هم میگه. او که باز گپ در برنج هم هست مقصد. گپ برنج هم هست ها. برنج خوب و خراب. خوب و خراب داره دیگه، برنج خوبش هست بدش هست، هر قسم برنج هست دیگه. بخیر باشین. بسیار زیاد تشکر. چی کنیم خیر؟ ما دیگه خب بخی خطای خوردن هستیم و دوستای ما که گفته بودن که برین به یکی از رستورانت هایی که در شهر نو قابلی خوب بوده. ما هم آمدیم به شهر نو و تصویرها را شما ببینین. در آخر برنامه هم یک چند تصویر ببینین باز از قابلی را. قابلی ازبکی و ترکمنی بگوییم دیگه. نه ترکمنی است دیگه، بنام ازبکی هم میگه مردم. هر دوش یکیست دیگه. یعنی کل مردم های اندخوی و اینمی فاریاب از اینجا دیگه، اینمی مردم خوب پخته میکنن. بله. بخیر باشی. گوشت هم خود گفتن کم از گوسفند هم از گاو، باز راستی او را جدا بخار میتین، او را جدا که باز اردش قابلی تو گوسفند نیست، کلش گوساله است. بس مایچهش گوسفند دارم. مایچهش گوسفند. تنها مایچهش گوسفند است. بله. تنها مایچهش گوسفند است. بخیر با سلامت. میکس است دیگه، گوساله و گوسفند مایچهش میکس است. یگانش مایچه گوسفند میگه، یگانش مایچه گوساله میگه. هر کدامش خوش کرد امور روان میکنیم در اینجا. قابلی خور هم دیگه رقم فرمایش دارن برش از اینجا میبرن دیگه. جناب بخیر. خب از ما را میجا بندازه امیال ببینیم یا که بریم اول طرف گوشتخانه بریم ها؟ میریم طرف گوشتخانه باز دوباره میایم که بریم. تا سرد هم نشه تو گوشت طرف هم آردر یا فرمایش بگی که امروز ما را کدام طالت نکنه. این مشتری های دائمی که بگه اینجا آمدن به خاطر گزارش بیادر نان ماده رسید. نه خیر خدا نکنه او تو گپ نیست. بره که بخیر برین طرف گوشتخانه. تشکر از خودت قربان شم. باش اگه شد اینجا پیش باز خاط آمدیم، اگه نه باز فقط تصویر انداختنش شما ببینین، باز وقت خوردن اونجا گپ میزنیم سر. نام خدا خوب جایتون هم کلان است. جانان جای آزاد است. سلام علیکم. واه چطور رشد؟ خب در قصابی آمدیم دیگه ما. سم صحیح قصابیست دیگه. به اصطلاح رستورانداری گوشتخانه میگه. گوشتخانه میگن اما بیخی از ام قصابی هم که در کارتان پاک و سطر است. بله. تو باش که من که خلیفه اصل گپ بزنم که اینجا اصل مهم جای اینجا است. نه سلام. خوب هستین؟ صحتت خوب است؟ بخیر هستین؟ جانکت جور است؟ بخیر هستی؟ بخیر هستین. قربانت. روزگار چطور است؟ شکر از فضل خداست. خوش میگذره؟ الهی شکر. من اینمی را کار داشتم که خوش بگذره. ان شاء الله خوش بگذره. من پشت اینمی خوش گذشتنا میگردم که کی خوش است. اما بعضی اوقات باز با ناراحتیام روبرو میشیم، سر میخوریم. خب در وطن خود ما هستیم، هر کشور گپای خود داره، کمی داره، کاستی داره، اقتصاد ضعیف داره. تو نیست که تنها در وطن ما باشه که ما از تشویش خود از بین ببریم. این گپا را داره دیگه در هر کشور. به هر صورتش این گوشت دیگه فقط گوسفند است. بله. خب این گوسفند گپی است که امی وقت سیخ میکنین مهم است که از کدام قسمتش زیاد گوشتش مزه‌دار میباشه. گپ اصل امی است نه وقتی که اما یک چیز است نه. این پشمغز داره، کمر است دیگه. اون مایچای رانش میگیریم دیگه، مایچای کلان شده قابلی میپرتیم. این قبرقام همراه از این میده میشه ممکن قیله با که میکس میکنیم. خوبش وظیفه خودت خود تنها فقط سیخ کردن کباب چی میگن؟ سیخ زدن ها؟ سیخ زدن. هم اصطلاحی چیزش سیخ زدن ها؟ بله. 45 نانه کار دست وجود نام خدا. کاردار کنم شده خدا وظیفه داره. این جالب همی است نه که چطور قطارک ماندی منظم. گفتم من کدام گپ دیگه. پرده کشی است، شله کشی است. بعضیش این تو آرامغزایش جدا میشه به همراه از او. مغزای جدا. شله کشی، پرده کشی دیگه. دیگه نه آرامغزایش گرفتم. آرامغزش گرفت. شله داره، دنبه داره. هر
هر کدامش وظیفه را دارن. والا این یخته شده. یخته شده. امی یخته را چی رقم میکنن؟ یخته دیگه چیز نداره دیگه، نمیگه فقط یک نمک است بس خلاص. تنها نمک. تنها نمک. نمک چینایی یا نه نمک عادی؟ وطنی. نمک خود ما. خب این نمک هم تو میزنین دایی میمونین چی رقم یا اول شلکشی و پردکشی میکنین باز بعد از چی رقم؟ بله وقت آخر باز یخته میشه تنها نمک است. وقتی خوب جور شد تنها نمک مندازین مشتش میکنین. بله. باز چند دقیقه میمونینش؟ یه بر یک 3 ساعت میمونیم بیرون، هوا سرد باشه، اگه گرم باشه 1 ساعت هوا گرم باشه. یک 3 ساعت میمونیم بعد از اخته؟ بعد از اخته 3 ساعت. 3 ساعت. این 3 ساعت پوره شده؟ پوره شده شب اخته جو تیار کردم موندیم برای امروز آمده. کباب شما چند سیخ است؟ کباب ما 6 سیخ است. 6 سیخش 120 گرم وزنش است. یعنی در هر سیخش چند توته داره؟ در سیخ 4 قیله داره. 4 قیله. دیگه کباب فروشی ها چند قیله داره؟ دیگه مختلف از دیگه اون شهر نو کندوز کباب میگه 100 روپا میته دیگه کل کبابش بسنجید 120 گرم وزنش نمیه. از شما باز چند است؟ از ما 180 افغانی. 180 افغانی. 6 سیخ. 6 سیخ است 220 گرم وزنش است. وزنش یعنی خوب است. جانا وزنش خوبش است. دم 100 روپا میته شاید وزنش کم از این. جانا 120 گرم بالا نمیه، اینا در مقابلی که ما 180 میتیم به یک نفر فوق العاده میشه. بشک بخیر باشین. باز بعد از اینکه سیخ میزنین دیگه یک امی چربی را که استفاده میکنن این دنبه است یا نه خود چربی خود گوشت است؟ تاج دنبه خود گوشت است جانش است. میگن که دنبه اصلی را کجا در بین کباب مندازن؟ همین چی رقمی است؟ نه 100% از دنبه به خاطر که شله و شله را اگه در سیخ بزنه اونا اول که در سیخ نمیدرایه به خاطر که شله داره. دوم دیگه مزه کباب تغییر میده. دنبه که است کیفیت کباب بالا میبره. خوبی دی نمیزه. جانا خوبیش دمیسته. بخیر باشی. چقدر وقت است که خودت این کارا میکنی دیگه تا؟ شاید اگه 37 سال 36 سال شده باشه. از 36 37 سالی کارم میکنه دیگه. مزار است اینجا کار میکنه. کلگی از اون طرف دو طلا کار میکنه. هیچ کس از این کابل نیست. اینجا 12 سال میشه مسافر شدیم آمدیم. حتما دیگه زن اولاد دوش است. بله. همون روز آمدم. خب امروز آمدی؟ همون روز آمدم. رخصتی را زدی دیگه؟ بله آره. کیف کردی از رخصتی؟ چقدر وقت بعد رفته بودی؟ 40 روز بعد رفتیم، یک 9 روز ماندم. چیزی پیسه مایسه خوردی باش. یعنی ما شما چیزی کنید. خب نمو دیگه نمو. حالشان جمع شد. ینگیمشان خوب شد یا نه خوش شد؟ شدن. سودا خریدیم در خانه. پس بیادر دلکشان جمع کردی پس آمدی در کار. الهی شکر که 8-20 حرکت کردیم صبحی 5 بجه رسیدیم. چطور بود وضعیت راه؟ انشالله کارم آرامی. بیخی هیچ کس 404 آمدی؟ نه 580. 580 چند کرا بود؟ کرا 700 بود. خب باز ما گفتم یک چیز مرات ما شوا گفتیم باز چوکی از کمر موتر رو طرف 600 بود. خب فرق میکنه جای هم تلایس نه چوکی پشت موتر قیمت زیاد است تا وسط موتر خودمون. 600 آمدیم ما اینجا راحت هیچ گپی نبود. والله شکر که خوش رفت، فامیل دید، اولادا را دید، پس از اون طرف سر کار بار خود آمد. الهی شکر که هموطنای ما حداقل هم برنامه دارن به زندگیشه. رخصتی هم که میرم بابا ایواز ما برادر ما هستن، نام خودشون هم خلیفه کار است. گفتن این خلیفه کل از کارت ما میجا میگرده است. وقتی من نباشم وظیفه مرا اینا پیش میبرن. بخیر و سلامت. چه آدمای نیک هستن که حداقل رخصتی میرین با پیشانی واز میگه برو، با پیشانی واز میگه بیا. ما امروز اصلا قابل خوردن آمده بودیم. زیاد کسا با ما گفت که بیاین در اندخوی باستان ترکمن در شارنای که خوب قابلی میتن. ما که جا آمدیم دیگه بیادر یگان گپای دیگر را پیدا کردیم، سر چاینکی گپ زدیم که چی خوب یک چاینکی جور میکنن صفا سطره. رفتیم و گوشت خانه گوشه کارشان چقدر پاک بود. یعنی بسیار گپای مهمه درباره کباب جور کردن هم یاد گرفتیم، درباره چاینکی و همچنان قابلی. حال دیگه وقت خوردن قابلی است. جانا وقت خوردن قابلی است. بله قرار است ما دینی بخوریم دیگه.
جانا امایی که مثلا چرا انت یک قاب گلدار است چرا میره در غوری سفید مثلا نمیکشه نمیبرید؟ ما اکثریت رستوران ها را اگر ببینی هم غوری های سفید کشتی است. بازی قابا دیگه مخصوص قابلی سمت شمال اینمی قابا است. این از امو سمت است؟ از امو سمت است این مخصوص قابلی است دیگه. مخصوص قابلی است؟ مخصوص قابلی سمت به امو شمال جور شده دیگه؟ جانا به امو جور شده. به خاطر که قابلی هم گلدار است یا هم گلدار؟ یا هم گلدار است جانا دیگه بسیار دیزاین قابا خوبش است گلک های مقبول داره. اما قابلی رو که میته بسیار یک دیزاین نقشی جان خوبش میگیره. راست میگی امیر روانشناسا میگن که اینمی ظرف در نان خوردن خیلی تاثیر داره بسیار برای روان انسان تاثیر میکنه بله 100% دیگه یک چیزی باشه که پیش مشتریام میمونه مشتریام اقلا اگه قابلیام هم موقع چیز باشه قابشم هم موقع منظم باشه دیگه این معلومه شکل کارهایتان فکس از بیاد بله خب در اینمی دیگه برای ما بندازه نه بیا این خیلی که بگی نه استاد اینا باز پیش آمدیم گفتیم میایم خب این کم پرته زیاد پرته چرب پرته چه رقمی بندازه یک ذره زیاد نه چربیش متوسط باشه صحیح زیاد هم کم چرب نه که ذره چرب هم بله متوسط روغنش بی ضرر است دیگه روغن ها طبیعی است بی ضرر است نه بدر پرتو شیر قرخو بدر لالای چوچه میخوره از اون چیزکا پرت از اون چیزکایی که چسب اینیا خوب مزه دارن چسبک دار از بله چسبک دار نامش یادم رفت نه مقصد احتیاط کنی که ما را قدر زیاد بار نکن که مریض ما نکشه که ولی قدر گوشت نه خیر نه چیز گپ نیست ان شاء الله هوا خنک است و قدر تاثیر نمیکنه نه دیگه باز ما ضعیف نیستیم دیگه باش که کم پیش بریم که تصویر ما اینجا یک اینمی گروپ هم فایده رسان نام زیگان وقت چی میگن مدیریت میکنن نه خب بیخی خلاص است دیگه اینجا تصویرش ما شما میبینیم باز میریم بالا صحیح است که باز یادم سیستم خودشان بیا دیگه رشاد دلت حالا میخوای تصویرش داشته باشی دلت پسان بیا لوبیایش خب لوبیام داره نه قابلی لوبیام داره که خود نه جانا لوبیام داره قابلی خب این رخ اینجا میمانیم باز ما و حسین جان دیگه همونطور میریم بالا شما که یک دو مشتری هم گپ بزنیم باز مقابلی نوش جان میکنیم باز اونجا خدافزی هم میکنیم شما هم کتما یک جای بریم بفرمایید میخوام بخیر باشین تشکر حسین جان ما و حسین جان میخواستیم که در اون جایی که مشتریا عمومی میان یکی عمومی است یکی وی آی پی است همونطور است نه جانا همونطور است بله دیگه باز ما و حسین جان به این تفاهم رسیدیم گفتیم که یک جایی که گوشه بریم و اونجا مصروف نان خوردن بودن گفتیم مزاحمت نشه بله 100% جای وی آی پی بسیار یک جای وی آی پی وی آی پی دیگه بله بسیار یک فضا آرام لایتا دیکوریشن بالشت همین جمع کلش به همین چهارزانو که نکردی همینا جانا دیگه جای طبیعی وطنی است بخیر باشی خب خودت از میری یا ما از برم خیلی تو نظیرا برو ما از میرم تو نظیرا برو دم بالا بشینیم صحیح است نه خب راستی پیش از این که ما شروع کنم جالبی است که اینجا قشقار این طرف میمونیم اوری را اینجا خودتون جور میکنی؟ این اوری نخیر نه اینجا جور نمیشه این از انخوی میه یا مزنخوی یا مزنخوی میه همون رقمی که گوشت از اونجا میارین اوری هم از اونجا میه اوری هم از اونجا یک همی لوبیا و ترکاری از کابل است یک همی لوبیا و ترکاری از کابل است جانا دیگه کل این چیزایی را که میبینین همینجا از اونجا دیگه نان خشک هم از اینجا نان خشک هم از کابل است جانا نان خشک لوبیا و ترکاری از اینجا دیگه اوری گوشت و دیگه کل گپایش اونو خلال زردک کشمش هم از اینجا خلال زردک و کشمش از اینجا جانا بسم الله دیگه بسم الله
آشپزتان من گفته بودم پنج چراغ است، همه ترام است. واقعا دیگه آشپز ما به خاطر که 7 سال تجربه کاری داره سر کارش حاکم است. و گوشت چقدر نرم است، میبینی؟ این رقم که میکنی تو جدا میشه. حتی استخواندارش و همون چی میگن اینه چی میگن؟ چسبکدار. چسبکدار از بله گوشت تومخش چسبکدار میگن. تومخ بسیار مزه‌دار هم است. خب از این گرفتیم چند لقمه. باز دوستای ما نگوین دیگه که اکثرا تو چی میگن شروع کردن ما رو بگی ایجا دل ما رو کردن ها. خب از یوری دیگه این چمچه هم دیگه چقدر مقبول است نه؟ چمچه است، چمچه‌ای چوبی میباشه. کت از این میخورن یا کت قاشق میخورن؟ اکثریت مردم کت قاشق استفاده میکنن. باز بعضی مردمی که مثال از طرفای اطراف جایا میه باز از اون استفاده میکنن. خود استفاده کنم ما استفاده کنم مزیج دمون چوبی است طبیعی است دیگه. باشه که از یوری هم اوری ان خوی ها جان بیخی دیگه اصلی. تشکر از شما هم که بیننده ای گزارش ویژه ما از شهر نو چهارراهی حاجی یعقوب کم تیر شده دست چپ در یکی از رستورانت ها که آمدیم، نامش هم پیشتر براتون گفتم. واقعا که قابلی مزه‌دار میتن. گفتن که کباب بیاریم، من گفتم نه، کباب باز یک روز دیگه میخوریم. با او خاطر امروز تنها با قابلی خوردن آمده بودیم ما و من فکر نمیکنم که تو یک جای وطنی و آرام میال فضایش ما را بسیار آرامش داده و تو نان وطنی، تو قالینچای وطنی، بالشتای وطنی فکر نمیکنم کسی از این که دیگه جای خوبتر دیگه این جایی پیدا نمیشه. یک بار نان خوردن نگان وقت بیرون رفتین بیاین به این رستوران. نظریاتتان در پایان ویدیو در چینل یوتیوب و تلویزیون با ما شریک بسازین. جای شما دوستا خالی است، طرف شما منوش جان میکنم بعد از وقتا دیگه قابلی هر روز کجا میتونیم که بخریم. کال نگوین که تصویرش نشان داد و بعضی کسا باز یگان گپ کام میزنه. خدایا جانشان خیر است. هر آن دیدگاه و نظر شما که داشته باشین من به او احترام دارم همیشه. همین قابلی رو نوشجان میکنیم با رشاد جان. شما هم برین به امورات زندگیتان برسین، به کارهایی که دارین برسین، خوشحال زندگی بکنین. تا گزارش‌های بعدی خداوند یار و نگهدار همه.